بیت کوین برگشت یا فقط یه فیک پامپه؟ توتال، دامیننس و نقدینگی ها امروز چی میگن؟ سلام به همگی، وقتتون بخیر باشه. امروز 7 جون 2026 ساعت 7:18 است. من قوامپور هستم و میخوایم ببینیم که امروز بیت کوین و کل بازار کریپتو در چه وضعیتی هن، چون بازار بعد از یه ریزش شدیدی که تو چند روز اخیر داشته، حالا دقیقا توی محدوده تصمیم گیری قرار گرفته. یه بار بیت کوین اومده زیر $60,000 رو اینجا دیده. اگر من این فلش رو پاک کنم بهتر مشخص میشه. اومده با این شادوها زیر $60,000 رو دیده و حالا دوباره برگشته بالای محدوده $61,000. اما اینکه این برگشت واقعیه یا فقط یه پولبک کوتاه مدته قبل از اینکه بخواد دوباره ریزش رو ادامه بده، ما میخوایم امروز اینو با هم دیگه بررسی کنیم. ولی خب امروز فقط بچه‌ها به چارت بیت کوین نمیپردازیم، میخوایم که یه نگاه کلی تری به بازار داشته باشیم. میریم سراغ توتال ها، بعد دامیننس بیت کوین، دامیننس تتر، حتی اطلاعاتمون از کوین گلس توی اوپن اینترست و حجم فیوچرز و لیکویدیشن هیت مپ و اینها خواهیم گرفت و بعد هم اخبار و ETF ها رو بررسی میکنیم. خب بیت کوین همونطور که دارید میبینید یه ریکاوری رو داره انجام میده. یادتون باشه این خط روند رو کشیدم، گفتم تا زمانی که این رو نشکنه برای من خیلی تاییدیه‌ای نداره. صرف شکستش به تنهایی کمکی نمیکنه، باید یه تثبیتی هم بده. کجا برای ما اهمیت پیدا میکنه؟ ما دو تا ناحیه مهم الان داریم. یکی اینجا حوالی 62,000 تا 62,200 هست که اگر بتونه این ناحیه رو برای ما نگه داره، یعنی چی؟ بیاد بالای 62,000 تا و تثبیت بده. من سطوح اضافیم رو هم پاک میکنم، اینا رو دیگه کاربردی برامون نداره. پس اگر موفق بشه 62,000 تا 62,200 کندل ببنده، پولبک بزنه و بعد توی پولبک هم نشانه برگشت داشته باشیم، بسیار عالی و ما تاییدیه داریم و این میتونه که یه برگشت روی بالا باشه. اما اگر دوباره برگرده زیر 60,000 تا و زیر 59,000 تا تثبیت بده، یعنی صرف این که حالا روی همین سطحی که داریم بمونه، نه، اگر بیاد زیرش میشه 58,950 اگر دقیقش رو بخوام بگم. اگر بیاد زیر این تثبیت بده یعنی چی؟ یعنی هم کندل ببنده، یه دونه کندلش فول بادی بسته بشه و بدنش زیر این سطح بسته بشه، هم تاییدیه به همون بده ادامه ریزش رو خواهیم داشت و میاد پایین تر حوالی $58,000، بعدم 56,500 تا 55,500 رو باید در نظر بگیریم براش. پس در نظر بگیرید که این ناحیه‌ای که الان هستیم ناحیه مهمیه. تا زمانی که تثبیت به ما نده وسط این دامنه رنجیم، هیچ چیزی نداریم. دامنه رنجمون کجاست؟ همین حوالی 62,000 تا 59,000 تا، یه ناحیه رنجی رو داریم. این وسط کاری نکنیم بهتره. اگر که بمونه این وسط که هیچی، اگر هیچ کدوم از طرفین رو نشکنه که هیچی، ما تو رنجیم و اسکلپ کارش. اگر که تاییدیه داد به ما و شکست بالای 62,000 تا تثبیت داد، خب تارگت های ما میشه 63,600، بعد از اون 65,390 تقریبا و بعد از اون تا حوالی 67,000 تا هم ممکنه بره. حالا روی لیکویدیشن هیت مپ بیشتر بررسی میکنه. و اگر از پایین شکست چطور؟ پایین هم اگر شکست 58,000 تا 56,700 و 55,500 میتونه تارگت های ما باشه. خب بریم سراغ توتال یعنی کل مارکت کپ بازار رو ما میخوایم بررسی بکنیم. کل مارکت کپ بازار رو که نگاه میکنیم، اون هم اگر توجه کنید، حالا این سطحی که این پایین دارم، نه تنها این ناحیه 2 تریلیون دلار یه ناحیه روانی به حساب میاد، بلکه پایین ترین سطح از اکتبر 2024 تا الان بوده که حالا دوباره داره میبیندش. خب چیزی که داریم میبینیم این هست که یه ریکاوری اتفاق افتاده و تا اینجا توی حالا هفته گذشته 15% هم ارزش مارکت کریپتو افت کرده. اگر موفق بشه این بالا تثبیت بده، یعنی چی؟ بالای 2.1 برای تایم فریم 4 ساعته تثبیت بده، برگشت رو ما میده و نشونه ای هست برای اینکه ما بگیم آقا صعود ادامه داره و یه صعود فیک نیست، یه ریکاوری درست حسابیه. اما اگر که بیاد زیر 2.02، اون موقع است که
این نشون میده که ما خروج سرمایه سنگین‌تری داریم و میتونه که باز پایین‌تر هم بیاد و نشون میده که سرمایه الان فعلا داره از بازار کریپتو فرار میکنه. پس وقتی به توتال نگاه میکنیم میگه که بازار الان در حال حاضر آسیب دیده هست، ولی هنوز به طور کامل هم تسلیم نشده و برگشت واقعی زمانی شروع میشه که توتال بتونه یه تثبیت درست حسابی بده. حالا تو تایم فریم روزانه اگر نگاه کنیم بهش، بهترین تثبیتی که میتونه برامون داشته باشه حوالی 2.23 یا 2.3، یعنی تو این ناحیه FVG هست. اگر اینجا تثبیت بده تو ناحیه روزانه که طبیعتاً بازار کاملا ریکاوری کرده و داره برمیگرده و میتونیم بگیم که یه موج صعودی شروع میشه. حالا بریم سراغ توتال 2 که کل بازار منهای بیت کوین هست. نشون میده بهمون آلت کوین ها تو چه وضعیتی هستن. خب آلت کوین ها هم اگر نگاه کنید اونها هم توی یک سطحی هن. این در واقع سطح مال 2025 از 2025 به این طرف اینجا رو ندیده بوده، از اوایل 2025 و حالا یه برگشتی رو داره برای ما ایجاد میکنه. اگر همچنان توتال 2 هم این سطح رو حفظ کنه و حتی بیاد بالای 880 میلیارد، ما میتونیم بگیم که این یه موج صعودی جدیده و خودش رو بالای 880 نگه داره. در غیر این صورت باید ببینیم که چه اتفاقی براش میفته، آیا زیر 832 میره یا نه. به هر حال توتال 2 هم افت کرده و این نشون میده که افت بازار فقط مال بیت کوین نبوده، آلت کوین ها هم این افت رو داشتن و تا زمانی که موفق نشه اون تثبیت اساسی رو نده، تازه اگر بخوایم خیلی قوی براش در نظر بگیریم باید بالای 917 میلیارد دلار کندلی رو ببنده که ما بتونیم بگیم که اوکی این یه برگشت اساسی داره اتفاق میفته. و اگر بیت کوین در واقع برگرده به سمت بالا و توتال 2 هم موفق بشه بالا تثبیت بده، ما میتونیم بگیم آلت کوین ها هم شروع میکنن رشدشون رو. در غیر این صورت ممکنه یه برگشت موقتی باشه، در حد 10-20% نهایتا رشد بکنن، باز دوباره ریزش داشته باشیم. پس آلت کوین ها خیلی ضعیف شدن اما هنوز روی ناحیه‌ای ان که اگر بیت کوین بتونه یه برگشتی رو بده و یه تثبیتی داشته باشه، آلت کوین ها هم میتونن که نتیجه خوبی رو بگیرن. ولی اگر که بیت کوین 60000 دلار رو از دست بده، احتمالاً آلت کوین ها نزول بیشتری رو خواهند داشت. اما توتال 3 رو با هم بررسی بکنیم. خب این روزا ما بیشتر توتال 3 رو بررسی می‌کردیم و در حال حاضر چیزی که داریم می‌بینیم توتال 3 هم ریکاوری خوبی داره. توتال 3 میشه تمام بازار منهای بیت کوین و اتریوم، در واقع آلت کوین های ریسکی تر رو داره بررسی میکنه. بعد از این که یه در واقع نقدینگی رو از پایین جمع کرده، حالا یه برگشتی رو داره به ما میده و اگر موفق بشه بالای 700 بیاد که هیچی، کاملا بالای 700 اگر تثبیت بده ما میگیم آلت کوین ها یه ریکاوری خوب دارن، موج صعودی جدید رو شروع کردن. اما خیلی بستگی به خود بیت کوین و دامیننس داره. اگر دامیننس بیت کوین هم بیاد پایین و بیت کوین رشد کنه و دامیننس تتر هم نزول کنه، طبیعتا ما میتونیم بگیم که آلت کوین هامون هم حرکت اساسی رو شروع کردن. پس صرف این که بیت کوین بره بالا و دامیننس بیت کوین بیاد پایین نشون دهنده این نیست که ما آلت سیزن خواهیم داشت. باید حتما دامیننس تتر رو هم بررسی کنیم که آیا واقعا نقدینگی وارد میشه یا نه. به هر حال چیزی که برای امروز احتمال داره اتفاق بیفته، یه پولبکی رو در نظر بگیرید برای کل بازار. ممکنه یه برگشت کوتاهی داشته باشه، این شادویی که ایجاد کرده 50% رو ببینه بعد به سمت بالا بره، ولی تا زمانی که از دست نداده کف این شادو رو 651 میلیارد دلار رو از دست نداده، همچنان میتونیم به ریکاوریش امیدوار باشیم. ولی خب آلت سیزن فعلا نه، برای شروع آلت سیزن باید صبر بکنیم چون هنوز وضعیت بازار از اون حالت تدافعی خارج نشده. اما دامیننس بیت کوین رو ببینیم. خب دامیننس بیت کوین الان رو ناحیه مقاومتی داره رنج میزنه. اگر که موفق بشه اینجا بشکنه و سطح 59.08 رو رد کنه، بشکنه بالاش تثبیت بده، پس قدرت فعلا دست
بیت کوین خواهد بود و این بیت کوینه که تصمیم گیری میکنه چه اتفاقی بیفته. در حال حاضر چیزی که داریم میبینیم خب نزول زیادی داشته، الان یه برگشت و یه ریکاوری براش اتفاق افتاده، ولی فکر میکنم که احتمال این که حالا از اینجا دوباره یه اصلاحی بکنه و تا 58.46 بیاد هست. تا زمانی که دامیننس بیت کوین نزول نداشته باشه نمیتونیم انتظار رشد خیلی خوبی از آلت کوین ها داشته باشیم و بگیم که یه نفسی کشیدن. بریم سراغ دامیننس تتر که خب تکمیل کننده اینه که آیا نقدینگی وارد بازار میشه یا نه. دامیننس تتر رشد خیلی زیادی رو تجربه کرده ولی الان نشونه های برگشت داره. اگر همینطوری که داره میاد پایین بیاد و کندلی رو زیر 8.892 بتونه ببنده، این یعنی این که در واقع بازار از اون حالت تدافعی خارج شده، دیگه نقد نیستن و دارن میرن سمت خرید کردن. حالا بسته به این که دامیننس بیت کوین بالا باشه یا پایین باشه تعیین کننده اینه که بیشتر آلت کوین ها رشد میکنن یا بیت کوین. پس الان در حال حاضر این خیلی میتونه کمک کننده باشه و من فکر میکنم که اتفاقی که میتونه برای امروز بیفته این هست که کمی به سمت 9.149 حرکت بکنه و بعد نزول بیشتر رو ازش ببینیم. البته این یکی از سناریوهای ما خواهد بود و یادمون باشه که تا زمانی هم که موفق نشده 9.252 رو به سمت بالا بشکنه نزول بیشتری برای بازار اتفاق نمیفته. خب بریم سراغ داده های دیگر ما از کوین گلس و ببینیم که اوپن اینترست در چه وضعیه. حوالی امروز در واقع حجم فیوچرز برای بیت کوین خیلی بیشتر از اسپاتش هست و این یعنی این که حرکتی که داره در بازار اتفاق میفته مختص اهرم هاست، نه اینکه واقعا سرمایه وارد بازار شده باشه. یه اختلاف عجیب غریبی دارن. 63 میلیارد دلار حجم فیوچرز و 5 میلیارد دلار حجم در واقع اسپات هست و اوپن اینترست هم عدد 45 رو داره به ما نشون میده و این عدد میگه که هنوز اهرم زیادی توی بازاره. توی 24 ساعت گذشته 90 میلیون دلار پوزیشن هم لیکوید شدن و اینا نشونه های اینه که به هر حال بازار هنوز نزدیک یه سطح حساسه. باید انتظار حرکات سریع و شکار نقدینگی رو داشته باشیم و بریم سراغ لیکویدیشن هیت مپ. خب توی لیکویدیشن هیت مپ تو بازه 24 ساعته یه ناحیه نقدینگی روی 60181 رو داریم میبینیم که خیلی پرحجمه و طبیعتا از نظر من قیمت رو به سمت خودش میکشونه. نقدینگی هایی که تو بازه تو تایم فریم های پایین تر داریم میبینیم، تو بازه زمانی پایین تر میبینیم خیلی سریعتر قیمت رو به سمت خودشون میکشونن و در بالا هم حوالی 62020 تا 62119 داریم. بازه یک هفتگیش رو هم بررسی بکنیم. در بازه یک هفتگی نقدینگی پایین زیاد نیست. 60260 یه مقداری نقدینگی داریم، یه مقداری هم 58986. اما در بالا نقدینگی مهم ما 62171. اینو اگر بتونه رد کنه، 62171 رو بتونه رد بکنه، نقدینگی های پرحجم بعدی میره حوالی 67586 تا 69178. بنابراین احتمالاً سناریویی که اول کمی به سمت پایین بیاد و بعد به سمت بالا حرکت کنه برای ما محتمل تر میشه. خب اگر بخوایم اخبار رو هم بررسی کنیم، اتفاقی که خیلی تاثیرگذار شد رو کل بازارها و باعث شد که روز جمعه ما اون نزول رو داشته باشیم، شرایط بیکاری بود که خیلی بیشتر از اون چیزی که انتظار میرفت شغل ایجاد شده و در واقع بیکاری کاهش پیدا کرده بود و همین مسئله باعث شد که این نشون دهنده این بود که فدرال رزرو میتونه همچنان سختگیر باشه و ممکنه که نرخ بهره رو پایین نیاره. وقتی نرخ بهره پایین نیاد، بازده 10 ساله اوراق هم مثبت باشه، مثبت خوبی باشه، طبیعتا سرمایه ترجیح میده که سمت بازارهای پر ریسک نره. خب پس همین مسئله باعث میشه که یه فشاری روی سرمایه ها اتفاق بیفته، روی بازارهای پر ریسکی مثل بیت کوین اتفاق بیفته و
ETF ها هم خروج سرمایه سنگین داشتن. بعد از روزها خروج سرمایه سنگین تازه کمی حالا سرمایه واردشون شده که اصلا قابل جبران نیست. بنابراین هنوز هم که هنوز بیت کوین و بازار یه مقداری ریسک دارن و ما باید یه مقدار صبوری بکنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. الان همچنان تو همون بازه رنج و کف و سقف بازه رنجمون هستیم، اما میتونیم که منتظر باشیم و ببینیم که دقیقاً چه اتفاقی و برای کدوم طرف باید برنامه ریزی بکنیم. احتمالی که من میدم، بازم میگم سناریویی که احتمال میدم، اول کمی به سمت پایین حوالی 59500 600 تا 60000 دلار و بعد حرکت به سمت بالاست. ولی سناریوی نزولی ما چه زمانی فعال میشه؟ وقتی 59000 تا به سمت پایین بشکنه. سناریوی سعودیمون چه زمانی قطعا فعال شده؟ وقتی 62000 تا به سمت بالا بشکنه و تثبیت بده. و سناریو رنج هم که وقتی که هیچ کدوم از اینا اتفاق نیفته. پس این سطوحی که گفتم روی چارتتون علامت بزنید. فراموش نکنید که حتما هر لانگی که میگیرید باید حتما با یک مدیریت ریسک و سرمایه بسیار بالا باشه و اینا تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش هم نیست و هدف ما اینه که بدونیم پول هوشمند کجا منتظره، نقدینگی کجا جمع شده و بازار برای حرکت بعدی چه شرطایی رو باید تایید کنه. خوشحال میشم تو بهم نظرت رو بگی. آیا به نظرت بازار ریکاوری شده و داره برمیگرده یا هنوز هم نزول بیشتر داریم؟ و اگر ویدیو برات مفید بوده لایک یادت نره. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.